درود بر شما. چند روز پیش بود که نقشه مشترک احمدی نژاد و مجتبی خامنه‌ای برای پای صندوق رأی آوردن مردم در نمایش انتخابات رژیم جمهوری اسلامی، آن هم به بهانه رأی باطله برای احمدی نژاد، افشا شد. همانطور که ما هم در یکی از برنامه‌های پیشین اعلام کردیم، این طرح از این قرار بود که احمدی نژاد رد صلاحیت شود و به بهانه برابری آرای باطل با آرای او، مردم را به پای صندوق‌های رأی بکشانند. اما با افزایش سطح آگاهی عمومی، اکنون هر نقشه‌ای که اتاق فکر کثیف رژیم برای پرشور جلوه دادن انتخابات می‌کشد، سریعاً باطل می‌شود و این بار همین اتفاق افتاد و محمود احمدی نژاد با همکاری یار دیرینش مجتبی خامنه‌ای این بار تصمیم گرفتند که با افشای نقشه قبلی از در دیگری وارد شوند. اکنون محمود احمدی نژاد با حمله به سخنان عباس علی کدخدایی، سخنگوی شورای نگهبان، که گفته بود عدم حضور مردم در انتخابات تأثیری در مشروعیت نظام ندارد، برای بار چندم از وجود نقشه هایی برای مهندسی انتخابات سخن گفت و تهدید کرد آنها را افشا خواهد کرد. محمود احمدی نژاد که چهارشنبه 29 اردیبهشت در جمع هوادارانش در شهرستان آستانه اشرفیه سخنرانی می کرد، با انتقاد شدید از این سخنان کدخدایی اظهار داشت که این حرف خیلی جدید بود. می گوید اگر مردم هم شرکت نکنند تأثیری در کار ما ندارد. عجب، ملت چگونه باید بگوید ما این مسیری را که شما انتخاب کرده اید قبول نداریم؟ میگویند اگر اعتراض کردید که ضد انقلابید، اگر اعتراض نکردید رأی هم ندادید اصلا مهم نیست، رأی ندهید. این روحیه از کجا پیدا شده است؟ احمدی نژاد در قسمت دیگری از سخنرانیش برای بازارگرمی انتخاباتی، با تأکید بر اینکه با تهدید شورای نگهبان جا نخواهد زد، از وجود سناریوهایی برای مهندسی انتخابات گفت و تهدید کرد که من از نقشه های پشت پرده در سطوح بالای حکومتی خبر دارم، اما اگر الان بخواهم آنها را رو کنم آنها بدلش را به ملت می زنند. ولی در آینده نزدیک همان نقشه ها را هم برایتان افشا خواهم کرد که چه کسانی با چه کسانی قرار گذاشته اند و می خواهند چه بلاهایی بر سر ملت بیاورند. اگرچه که این سخنان محمود احمدی نژاد هم با همکاری اتاق فکر رژیم به محوریت مجتبی خامنه‌ای مطرح می شود، اما با دقت در آن چند کد مهم دریافت می شود که پرده از راز مهمی بر می دارد. برای جزئیات بیشتر در این مورد از شما عزیزان دعوت می کنیم که با ادامه این برنامه همراه باشید. محمود احمدی نژاد با تأکید مجدد بر عدم مشارکت در انتخابات در صورت رد صلاحیتش گفت که ما رفتیم وزارت کشور رو ثبت نام کردیم. آنجا من چند کلمه صحبت کردم. گفتم ملت را کنار زدید. قبلا ما را دو بار کنار گذاشته اید. او با این سخنان خواست که بار دیگر خودش و ملت بزرگ ایران را هم تراز بداند. سپس او گفت که به احترام مردم چیزی نگفتم، ولی مثل اینکه رویه شده است. گفتم اگر این بار هم مرا کنار بگذارید دیگر رأی نمیدهم. محمود احمدی نژاد که قبلتر از طریق خبرگزاری های وابستش به نوعی خواسته بود در صورت رد صلاحیتش آرای باطل مردم بیاندازند تا اینگونه آرای او شمرده شود، با افشاگری های اخیر حرفش را پس گرفت. احمدی نژاد در جمع هوادارانش با اشاره به تغییر قانون اساسی کشور با هدف تمرکز قدرت نزد ولایت فقیه، این بار رسماً و علناً سخنان تندی نیز علیه علی خامنه ای مطرح کرد. او گفت یک کلمه به قانون اساسی اضافه کردند و آن ولایت مطلقه فقیه است و طبق این یک کلمه آمدند برای خودشان دو کتاب اختیارات نوشتند و هیچ اختیاری برای کسی دیگری در مملکت نگذاشتند و بعد میگویند همین است. این وضعیت اسفبار کشور
محصول همین تفکر است. او گفت در صورت رد صلاحیت هرگز و هرگز شرکت نخواهم کرد. اما در همین حال کلید سناریوی دوم نیز زده شد و خبرگزاری فارس در خبری نوشت که نظرسنجی ها در مورد میزان رأی آوری و اقبال مردم به کاندیداها نشان می دهد که سید ابراهیم رئیسی با 32.6% نفر اول و احمدی نژاد با 26.7% دومین اقبال را در بین مردم دارند و احمدی نژاد در رتبه دوم محبوبیت کاندیداهای ریاست جمهوری است. بر این اساس خبرگزاری فارس گفت که شورای نگهبان باید صلاحیت وی را تایید کند تا یک بار آن هم برای همیشه شکست بخورد و این فتنه از سر کشور تمام شود. در همین راستا به نقل از داوری، مشاور سابق احمدی نژاد هنوز در اتاق فکر رژیم تصمیم قطعی بر سر دو قطبی احتمالی برای ایجاد جنجال انتخاباتی و بازارگرمی گرفته نشده است، اما به اعتقاد او ممکن است که مجتبی خامنه‌ای بخواهد از بی‌پروایی احمدی نژاد در سخن گفتن و برملا کردن پرونده سیاه افراد استفاده کند و او را برای زمین زدن رئیسی برای همیشه برخلاف آنچه که خبرگزاری فارس گفته به میدان بیاورد. به اعتقاد این مشاور سابق احمدی نژاد اگر همچنین دو قطبی ایجاد شود برای زمین زدن رئیسی است و احمدی نژاد می تواند بیاید و با پیش کشیدن ماجراهای جنایات و فسادهایی که رئیسی مرتکب شده برای همیشه او را از گزینه‌های رهبری رژیم حذف کند. البته به اعتقاد این مشاور احمدی نژاد در آن صورت هم باز قرار نیست که احمدی نژاد بر سر کار بیاید و در صورت بروز چنین سناریویی قرار است که شورای نگهبان در روزهای آخر قبل از رأی گیری احمدی نژاد را مجدداً رد صلاحیت کند. آن هم به دلیل بررسی ادعاهایی که در کارزار انتخابات به زبان آورده است و به این ترتیب مجتبی خامنه‌ای دو دندان فاسد برای خودش را یک جا در می آورد، هم رئیسی و هم احمدی نژاد. ابراهیم رئیسی از سال 1359 یعنی از 20 سالگی سمت‌های قضایی در حد دادستان و بالاتر داشته است. او بیش از آن که به ریاست قوه قضاییه منصوب شود 10 سال معاون اول این قوه و 10 سال پیشتر از آن رئیس سازمان بازرسی کل کشور بوده است، سازمانی که بر اساس اصل 174 قانون اساسی رژیم برای جلوگیری از فساد در ساختار اداری سازمانی جمهوری اسلامی تأسیس شده است. با این اوصاف ابراهیم رئیسی بیش و پیش از هر چیز خود یکی از متهمان اصلی ناکارآمدی رژیم جمهوری اسلامی در مبارزه با فساد است. او بیش از آنکه قهرمان باشد خود یکی از چهره‌های مؤثر در شکل گیری وضعیت فعلی قوه قضاییه است. تکیه‌گاه کمپین انتخاباتی رئیسی برخورد با باند اکبر طبری و وابستگان رئیس پیشین قوه قضاییه یعنی صادق آملی لاریجانی خود رئیسی بوده است. تکیه‌گاه کمپین انتخاباتی رئیسی برخورد با باند اکبر طبری و وابستگان رئیس پیشین قوه قضاییه یعنی صادق آملی لاریجانی است. این برخورد اما بیش از آن که نشانه عزم جدی قوه قضاییه به ریاست رئیسی برای مقابله با فساد سازمان یافته باشد، بیشتر به تسویه حساب سیاسی میماند. به جریان افتادن پرونده اکبر طبری تنها نشانه درگیری تمام عیار دو جریان نزدیک به رهبر رژیم جمهوری اسلامی برای حذف یکدیگر بود. همزمان با تشکیل پرونده قضایی طبری در تابستان 98، کار جدال لفظی و افشاگری های محمد یزدی و صادق لاریجانی داشت به جای باریک می رسید. دعوایی که متن و حاشیه آن آلودگی روحانیون بلند مرتبه به فساد بود. نعاملی لاریجانی یک شب فاسد شده بود و نه وجود فساد در دفتر رئیس قوه قضاییه یک شب آشکار شده بود و نه ابراهیم رئیسی بیرون گود نشسته بود. او خود یکی از میدانداران اصلی سازمان و تشکیلاتی بود و هست که یکی از مقامهای عالی رتبه آن به اتهامهای مانند تشکیل شبکه ارتشا با وصف سردستگی، پولشویی، جعل اسناد و اعمال نفوذ در پرونده‌های قضایی محاکمه و محکوم می‌شود. در این میان ابراهیم رئیسی نه تنها قهرمان مبارزه با فساد نیست،
بلکه خود در مزان اتهام مشارکت و همراهی با فساد قرار دارد. او یکی از کسانی است که باید به سوالهای زیادی جواب دهد. اینکه چرا طی 20 سال مسئولیتش در مقام معاون اول قوه قضاییه و رئیس سازمان بازرسی کشور او ولو تلویحی به وجود شبکه فساد در قوه قضاییه واکنشی نشان نداده است. و از این فراتر، حتی اگر گذشته او را نادیده بگیریم، باید به این سوال پاسخ بدهد که چرا تا الان درباره فساد محمد باقر قالیباف در شهرداری تهران سکوت کرده است. برخلاف ادعای علی خامنه‌ای رهبر رژیم جمهوری اسلامی، فساد در ساختار سیاسی و اداری کشور نه موردی بلکه سیستمی و سازمان یافته است و تمام سران رژیم جمهوری اسلامی مهره‌هایی از این فساد سیستمی و سازمان یافته هستند. مخاطبان گرامی، ضمن درود، اگر این برنامه را پسندیدید با نظرات سازنده خود در قسمت کامنت ها ما را در ادامه این راه یاری کنید. همچنین فراموش نکنید که علاوه بر سابسکرایب در کانال با فشردن علامت زنگوله در پایین همین ویدیو هیچ کدام از برنامه های ما را از دست نخواهید داد. به امید ایرانی آزاد و آباد.